مرگ از کنار دعا و فرزندش گذشت، اما تقدیر هنوز قصد بازی داره. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 110 شربت زغال‌اخته خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنین که ما رو گم نکنین. آدمای اون ماشینی که دعا باشون تصادف کرده زنگ میزنن به آمبولانس و آذرخشم مشوش میشه و با عمر میرن به سمت جاده جنگلی. فاتح پیش پدرش و خانواده‌اش نشسته که عمر بهش زنگ میزنه و میگه دعا تصادف کرده و ما هم توی مسیر جاده هستیم. ایشیل تو راه برگشت مرور میکنه که چه اتفاقی افتاده. اصیل بهش گفته بوده که نیازی نیست که بترسی. من سر ما رو له کردم. شایعاتم برام مهم نیست. خونتم که به نصف قیمت فروختی برمیگردونم. ما یه خانواده هستیم. تو با ابو شاد زندگی کن، برای من بسه. ایشیل متوجه شده بوده که اصیل در برابر این خوبی که کرده میخواد در آینده ایشیل هم بهش خوبی کنه. عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و میگه خونه نرو و بیا بیمارستان که دعا تصادف کرده. دعا و جمره هر دو حالشون خوبه و خانواده هاشون هم دورشون گرفتن. آذرخش میگه بهتره که سرمت تموم شد بریم خونه ما. ولی دعا به خاطر وضعیت جمره میگه بهتره که ما بریم خونه خودمون. صبح وقتی که آذرخش از خواب بیدار میشه میگه این چه اتفاقاتیه که برای ما میفته؟ حتما دعا به خاطر یه دلیل خاصی میخواسته بیاد اینجا. به هر حال من دخترمو که از سر راه نیاوردم. فاتح عصبانیه که دعا دیشب چرا اون کارو کرد و جون خودش و بچه رو به خطر انداخت. دعا میگه تو به من توهین کردی. اون حرفا رو راجع به خواهرم زدی. فاتح میگه تو نمیتونی هر وقت که دلت خواست بچه رو برداری و از اینجا بری. به هر حال اختلافات زن و شوهری ممکنه پیش بیاد. از این به بعدم با راننده هر جا که خواستی میری. نورسما هم متوجه میشه که دیشب چه اتفاقی افتاده بوده و ناراحت میشه و این مسئله رو با خانواده آسوده در میون میذاره. سلماز خانم که دیشب پیش سویلای مونده بوده نگرانه که چی شده و با مقدم چینی آروم آروم بهش خبر رو میدن. سر صبحونه خونه عبدالله خان راجع به اتفاقاتی که برای دعا افتاده صحبت میکنن و دعا میگه من امروز میخوام برم خونه مامانم اینا. حتی آلف رو هم با خودم میبرم. فاتح تاکید میکنه که حتما با راننده برین که نگرانتون نشم. عابدین راجع به مسئله ایشیل میپرسه و اصیل میگه بذار از شوک در بیاد بعد خودش بهم زنگ میزنه. زنش شجاعیه، کم کمی شرکت رو ازشون میگیرم. نورسما میاد دیدن دعا و از اون برم یه تاج گل از طرف اصیل فرستاده میشه. یاسمین اومده پیش چیمن و دارن با هم یوگا کار میکنن که آذرخش دعوتشون میکنه داخل که با یاسمین آشنا بشن. ایشیل به لئو زنگ میزنه و میگه 2 مشتری زن برام پیدا کن که بتونیم این دختره رو از اونجا بیرون کنیم. دمت دائم به فراز زنگ میزنه و فراز میاد پیش اصیل که راهکار بگیره. اصیل میگه اینجوری مثل قربانیا رفتار نکن. قبلا همچین آدمی نبودی. بذار ازت بترسن. بلاکش کن. از همه جا بلاکش کن. فراز میترسه که دمت بیاد دم در شرکت و اصیل میگه عکسشو بده من میدم به عابدین که راهش ندن. دعا اومده خونه مادرش رو جریان دعواش با فاتح رو مطرح میکنه که به خاطر عکسایی که چیمن توی اینستاگرامش میذاره. سلماز خانم و آذرخشم معتقدن که فضای مجازی جای امنی نیست و نباید پیج باز باشه. ولی در نهایت به فاتح هم این حقو نمیدن که همچین صحبتی بکنه. ایشیل یه سر به خونه مصطفی میزنه که ببینه چیکار میکنه و به چیزی احتیاج داره یا نه. مصطفی میگه جریان چیه؟ دیگه تهدید نمی‌کنی. ایشیل میگه عزیزم تو اشتباه برداشت کردی. اگه میخوای من دیگه اینجا نمیام. نیلای که میبینه ایشیل از خونه شوهرش اومد بیرون عصبانی میاد نگاهش میکنه و میگه اونجا چیکار داشتی؟ مصطفی حالش خوب شده ولی میترسم با دیدن تو دوباره به یاد گذشته بیفته یا حرف خارج از کنترلی بهش بزنی. از این به بعد باید از من بپرسی که چیزی نیاز داره یا نه. ایشیل میگه جادوگرت کیه؟ منم دوست دارم مثل تو مصطفی عشق جاودانه‌ای با عبدالله داشته باشم. یوسف به فاتح میگه چون که کیسه هوای ماشین باز شده اسقاطی حساب میشه. فاتح میگه 2 هفته نیست که خریدیم بگذریم. هر کاری که لازمه بکن. عزیل میاد توی اتاق فاتح و فاتح به خاطر گلی که فرستاده ازش تشکر میکنه و
اصیل یکم سر به سر فاتح میذاره و میگه تو مدیر هستی، رئیس نیستی. بعدم میخنده و میگه بابا شوخی کردم. مسئولیت زیادم باعث اذیت آدم میشه. از اتاق فاتح که میاد بیرون میگه حالا بذر نفاق و پاشیدم. الان جنگ سهاما شروع میشه. سرماز خانم به آذرخش میگه قهر تو با این خانواده به ضرر دعا شده. بهتره که بریم و خانوادگی بهشون اثبات کنیم که حامی دخترمون هستیم. دعا میگه آره مامان درسته. الان فاتح میگه یه تصادف جدی داشتی و مامانت اینا نیومدن عیادتت. آذرخش تصمیم میگیره که شب همشون برن خونه عبدالله خان. ایشیل میاد به بوتیکش و یکی از مشتریای لئو میاد داخل و لئو به ایشیل پیام میده که مشتری اول اومد. دومی هم میاد و کیفشو بردار بیار 2 کوچه پایین‌تر. دوربینارم قطع کن. فروشنده مشغول اون 2 زن میشه و ایشیل کیف یکی از زنها رو بر میداره و میره پیش لئو. بعدم قضیه اصیل و سربسته براش تعریف میکنه و لئو میگه اصیل ازت بخواد که فاتحو از دور خارج کنی چی؟ ایشیل میگه نه بابا مگه من قاتل سریالی هستم. لئو میگه والا من اصلا تعجب نمی کنم که تو همچین کاری بکنی. یکم بعد که ایشیل میره داخل بوتیک زنها شروع به جر و بحث کردن و زنی که کیفش برداشته شده میگه این فروشندتون کیف منو دزدیده. فراز زنگ میزنه به دعا و با هم گپ میزنن و بهش بلا به دور میگه. ایشیل اومده خونه و برای عبدالله خان تعریف میکنه که آره این دختره کیفو دزدیده و حالا باهوش هم هست. دوربینارم خاموش کرده بوده. منم بیرونش کردم. عبدالله خان میخواد با ذوالفقار صحبت کنه و ایشیل میگه منو با خدمتکارا درگیر نکن. یه نفر دیگر رو پیدا میکنم. عبدالله خان از این ناراحتی که حالا آذرخشم میاد و میخواد کلی حرفای مفت بزنه. ایشیل میگه تو هم از اون روشت استفاده کن که یکی به این ور حرف میزنی یکی به اون ور. خانواده آذرخش اومدن و مهمونیشون حالت دادگاه رسمی به خودش گرفته. فاتح میگه از دست دعا ناراحتم که هر چیزی میشه سری بحث طلاق و پیش میکشه و اینکه عکس دخترم توی فضای مجازی چیمن هست. خیلی میخواد خودشو کنترل کنه که مؤدبانه صحبت کنه و بحث دوستشو به میون میکشه. ایشیل میگه فاتح مگه تو دیوونه شدی؟ عبدالله خان میگه تو دخالت نکن ایشیل. آذرخش میگه پس کی دخالت کنه آقا عبدالله؟ آقایون خودشون صحبت کنن و تموم بشه؟ عمر آذرخش رو آروم میکنه و نیلای همین وسط دنبال موش دوندنه. فاتح دوباره حرف خودشو میزنه و آذرخش میگه من دلم نمیخواد کسی بچه‌هامو قضاوت کنه و سلماز خانوم میگه قبل از ازدواج بچه‌ها شما از این تفاوت فرهنگی خبر داشتین. آذرخش هنوز سر حرف خودش و عبدالله خان میگه بزرگترا باید سازنده باشن. آذرخش میگه من نمیتونم سازنده باشم. معذرت میخوام. دخترم از هر چیزی مهمتره. تو خونه آسوده‌ام راجع به این صحبت میکنن که بلا ازشون دور شده و قرار میشه که آسوده برای فقرا قربانی پخش کنه. فاتح و دو جلوی همه جر و بحثشون میشه و چیمن میگه والا من پشیمون شدم که عکس گذاشتم. آذرخشم سرسختانه رفتار میکنه و سلماز خانم میگه بچه‌ها زندگی خیلی کوتاهه با هم دعوا نکنین این روزا بر نمیگرده. عبدالله خان و عمر سعی میکنن که بحث رو جمع کنن و فیصله بدن. آذرخش میگه داشتن آرامش توی خانواده خیلی مهمه. با گریه هم میشه زندگی کرد. اما اگر نمیتونن جدا بشن. ایشیلم میگه آره عزیزم کسی مجبورشون نکرده با هم زندگی کنن. اگه نمیتونن از هم جدا میشن. بعدم یه چشمک به عبدالله خان میزنه که یعنی هیچی نگو. موقعی که دعا و فاتح میخوان بخوابن فاتح به دعا میگه دعا من دیگه از این وضعیت یکم خسته شدم. یه زمانی که توی آرامش هستیم با هم صحبت کنیم. اگر نمیتونیم مشکلاتمون رو حل کنیم یا میخوایم طلاق بگیریم حرف بزنیم. دعا میگه فقط برای تو حرفه. ولی تو خیلی وقتی که داری منو تحقیر میکنی و به هم حس بی‌ارزشی میدی. از اینکه به جای زنت بودن وسیله باشم خیلی خسته شدم. فاتح میگه گفتی که الان صحبت نکنیم ولی اینو بدون که منم خیلی خسته شدم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. صبح وقتی که نورسما میاد پایین سوار ماشینش بشه میبینه که تمام دور ماشینش رو خط کشیدن و آینه بغل و برف پاکنش هم شکوندن.
میاد داخل و این قضیه رو به آسوده و فراز میگه و ازشون میپرسه که کسی باهاتون دشمنی داره؟ آسوده که قضیه رو گرفته میگه حتما کسی خواسته دزدی کنه. فرازم نورسما رو راهی میکنه که با تاکسی بره و آسوده به پیش خدمتش میگه دوربینای مداربسته رو بیار ببینم. بعد از دیدن دوربینا با فراز داد و بیداد میکنه و فرازم وقتی فیلمو میبینه دمت رو میشناسه. به آسوده میگه من حلش میکنم و آسوده سرش داد بیداد میکنه که تو کدوم مشکل رو تونستی حل کنی؟ ولی یه کاری نکن که من با آقا عبدالله دشمن بشم و به کارم لطمه بخوره وگرنه قیدت رو میزنم. آبدین شماره سوتاپو برای اصیل میفرسته و اصیلم به سوتاپ زنگ میزنه و باهاش قرار میذاره. دوست نیلای اومده خونه‌شون و نیلای دوستشو به فاتح معرفی میکنه و صدا از فاتح خیلی خوشش میاد و میگه مرد کاریزماتیکیه. نیلای میگه برادر شوهرم متأهله اما با زنش رابطهشون خوب نیست و همش دعوا دارن. قطعاً از هم جدا میشن. همه که مثل من نیستن. سوتاپ کلی به خودش رسیده و میاد سر قرار با اصیل و به جای قهوه غذا سفارش میده و خیلی هیجان زده است و فکر میکنه که اصیل الان بهش پیشنهاد ازدواج میده. اصیل قضیه آبدین رو مطرح میکنه و سوتاپ به هم میریزه و میگه این صحبت همینجا تموم بشه. وسایلش رو با عصبانیت بر میداره و میره. جلوی درم آبدین رو میبینه و باهاش بدرفتاری میکنه. وقتی آبدین میره پیش اصیل بهش میگه ببین این خانمو فراموش کن. این دیوونه است. فامیل عبدالله خانم هست. منو با اینا درگیر نکن. موقعی که صدا میخواد از پیش نیلای بره بهش میگه من میدونم که تو توی این خانواده حرفت خیلی برو داره. میخوام که ترفیع بگیرم و حقوقم زیاد بشه. رئیسمو میخوام ببرم شرکت پدر شوهرت. اونجا رو نشونشون بدم. تو یه کاری بکن که من بتونم وارد شرکت بشم. نیلای هم بهش قول میده که بتونه وارد شرکتش کنه. فراز میره دم خونه دمت و باهاش صحبت میکنه که از این کارش دست برداره و دمت از حرفش پایین نمیاد. فراز میگه اگر بخوای به این کارت ادامه بدی پشیمونت میکنم. دمت سرچ میکنه و خیریه مادر نورسما رو پیدا میکنه که بتونه ارتباط بگیره. دوباره اومده خونه مادرش که بهشون سر بزنه و چیمن عنوان میکنه که میخوام یه چیزی بهتون بگم ولی نترسین. من صبح احساس کردم که بغل سینم یه برآمدگی هستش. آذرخش معاینش میکنن و آذرخش خیلی به هم ریخته میشه. سلماس خانوم میگه آذرخش ما در حق کی بدی کردیم که همش داریم امتحان میشیم. آذرخش یکم تو فکر فرو میره و بعد زنگ میزنه وقت ماموگرافی میگیره. توی جلسه کاری فاتح و اصیل با همدیگه به توافق میرسن. نیلای و ذوالفقار اومدن پیش سوتاپ هم با عصبانیت قضایا رو براشون تعریف میکنه. فاتح و اصیل بعد از جلسه کاریشون میرن رستوران و اصیل میگه من شبیه دیکاپریو هستم و فاتح هم از این حرفاش میخنده. نورسما رفته پیش روانشناسش و وضعیتش خیلی رو به راهه. فاتح میره پیش پدرش و از وضعیتش راضیه که تونسته با اصیل به توافق برسن. ولی میگه من شب و روز همه تلاشمو کردم و کلی زحمت کشیدم به خاطر شرکت. رابطم با زنم خراب شده. بیشتر از هر کسی هم دارم کار میکنم ولی فقط دارم سهام تو رو مدیریت میکنم. عبدالله خان میگه وضعیت برادرت که اینه. خواهرت هم ازدواج کرده. تو هم بیشتر از همه حقوق میگیری. ولی فاتح از پدرش میخواد که سهامش رو به نامش بزنه و بعد از فوتش هم حق خواهر و برادرش رو میده. عبدالله خان میگه من یکم فکر کنم بعداً صحبت میکنیم. نیلای وقتی که فاتح رو میبینه میگه از دستت خیلی ناراحتم که جواب تلفنم رو نمیدی. اون دوستم رو که بهت معرفی کردم میخواد بیاد شرکت رو ببینه. فاتح اول رضایت نمیده که فیلم بردار رو بیان توی شرکت و بعد با اصرار نیلای میگه که بگو با یوسف هماهنگ کنه. عبدالله خان زنگ میزنه به عمر و یکم باهاش درد دل میکنه و میگه بچه‌هام خوبن ولی انگار یکیشون به زمان مرگم هم فکر کرده. فردا بیا با هم دیگه بریم نماز جمعه. آذرخش نگرانیاش رو به عمر میگه و عمرم بهش میگه چیزی نمیشه. به این چیزا فکر نکن. صبح نورسما داره میره خونه خیریه که به درخواست یک نفر جواب بده. آذرخش و چیمن همراه عمر میرن که برن بیمارستان.
سلماز خانم از این ناراحته که آذرخش اصلاً نمیخواد مادرش کنارش باشه. نیلای به مصطفی میگه بیا بریم چای ماچا بخوریم. همه میخورن. مصطفی میگه من دارم کتاب میخونم و نیلای ناراحتی میکنه که من حتی شکلات دبی هم نخوردم. چی میشه یه بار با من بیای بیرون؟ وقتی که میبینه مصطفی محلش نمیذاره ناراحت میشه و میاد پیش ذوالفقار گریه میکنه و ذوالفقارم میگه من با خودم میبرمت بیرون. کسی که با نورسما قرار داره سر امور خیریه دمت هست. به نورسما میگه ما کم کم کارهای خیر انجام دادیم اما نتونستیم یه ویلچیر باتری دار بخریم. به خاطر همینم به خیریه شما تماس گرفتم. نورسما راجع به کارهای خیریه‌شون صحبت میکنه و میگه اگه وقت دارین بریم به خیریه‌مون. آذرخش و چیمن رفتن دکتر و بعد از معاینه دکتر میگه باید نمونه برداری بشه. آذرخش خودشو میبازه و دکتر بهش میگه شما همراه بیمارین نباید اینطوری رفتار کنین. خودتون رو نگه دارین. عمر و عبدالله خان میرن نماز جمعه. اصیل به ایشیل زنگ میزنه که میدونم شوهرت نماز جمعه است. یه جایی رو هماهنگ میکنم بیا با هم دیگه صحبت کنیم. بعد از تموم شدن نماز جمعه عمر و عبدالله خان یکم با هم درد دل میکنن و عبدالله خان متوجه گرفتگی حال عمر میشه. صدا و یکی از دوستاش اومدن و از شرکت بازدید کردن و صدا به یوسف میگه نیلای به من قول داده بود که حتما آقا فاتح رو هم ببینم و میخوام ازشون تشکر کنم. یوسف دیدارشون رو تدارک میبینه و صدا میره توی اتاق فاتح و میخواد صحبتایی کنه که در راستا با فاتح باشه. بهش میگه من آدما رو آنالیز میکنم. مثلا اینکه شما صبح کروات زده بودین و رفتین توی جلسه ولی بعد از ظهر در آوردینش و این نشون میده که شما به قدرتتون اعتماد دارین. بعدم وقتی که میبینه دیگه صحبتی نمونده از فاتح خداحافظی میکنه. دمت بعد از اینکه با نورسما از خیریه برمیگردن میگه من میخوام یه مسئله مهمی رو باهاتون مطرح کنم. من زیاد تو کار خیر نبودم ولی به این سمت کشیده شدم. یعنی عاشق یکی شدم و رویای ازدواج باهاشو داشتم. بعد فهمیدم که طرف متأهله. یعنی اینکه فریبم داده. نورسما خیلی ناراحت میشه براشو باش همدردی میکنه و میگه مهم اینه که چطوری شرایطمون رو پشت سر میذاریم. خدا رو شکر که شما عصیان نکردین و به خوبی رو آوردین. ایشیل و اصیل با هم دیگه قرار گذاشتن و اصیل به ایشیل میگه ازت خوشم میاد چون که تو این خودمی. ولی خب من که تا حالا جنایت نکردم. من آدم رازداریم. میتونی شمارمو به عنوان جعبه سیاه ذخیره کنی. ایشیل میگه من به جعبه سیاه اعتماد ندارم چون که هواپیما که سقوط کنه اون پیدا میشه. بهتره که بریم سر اصل مطلب. اصیل میگه چیزی که ازت میخوام خیلی ساده است. باید مخ شوهرتو بزنی و سهامشو کم کم ازش بگیری و به من بدی. ایشیل میگه تو دیوونه شدی؟ عبدالله خان برام یه خونه خریده، یه کارت با موجودی بی‌نهایت بهم داده. به نظرت شرکتشو به نامم میکنه؟ 3 بچه داره مگه نوبت به من میرسه؟ اصیل میگه خب حق داری. یعنی میگی با بوتیک و اینا عبدالله رو سرگرم میکنم و بعدش هم با دوست پسرم فرار میکنم. منطقیه ولی به این آسونی هم نیست. البته عبدالله خانم وقتی که با زنی 30 سال از خودش کوچیکتر ازدواج میکنه باید حساب این چیزا رو بکنه. ایشیل میگه من فهمیدم چی میخوای ولی فراموش کن نمیتونم. اصیل میگه انگار برات سوء تفاهم شده. نگفتم که میتونی. باید انجام بدی. ایشیل میگه زمان نیاز دارم و اصیل میگه زمان به اندازه کافی داری. خبرت میکنم. آذرخش و چیمن میان خونه و آذرخش میره توی اتاقش به عمر زنگ میزنه و میگه عمر من بیشتر از این نمیتونم این بار رو به دوش بکشم. ایشیل متوجه ناراحتی عبدالله خان میشه و عبدالله خان بهش میگه ناراحت عمر هستم. آذرخش رفته کنار ساحل و تمام خاطراتش با عمر و پیشنهاد ازدواجشون یادش میاد. عمر وقتی که میاد خونه میبینه که آذرخش نیست و میگه از صبح هرچی بهش زنگ میزنم جواب نمیده. یکم بعد آذرخش میاد خونه و میگه توی ساحل قدم میزدم. زنگ در زده میشه و پلیس میاد داخل و میگه عمر اونال به جرم قتل عمد بازداشتتون میکنیم. عمر متوجه میشه که آذرخش لوش داده و آذرخشم با چشمهای گریون بدرقش میکنه.
مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرتون نیشیل با اصیل همکاری میکنه یا اینکه اصیل رو هم میکشه؟ تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.